سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که شاد و سرحال باشید. دوستان این هفته براتون این دامن چیندار کودکانه رو براتون آموزش دادم که البته شما میتونید با اندازه‌گیری دور کمر برای هر سایزی که دوست داشته باشید ببافید. این رو من برای کودکی که 5 ساله هستش بافتم و شما میتونید قد دامن رو طبق سلیقه خودتون کوتاه یا بزرگ بکنید. دوستان این بافت ساده ای هستش، کلا از بافت ساده تشکیل شده و قسمت بالا از بافت دولایه هستش که در ویدیو براتون توضیح دادم. از 2 تا کلاف مارک آلیزه بیبی بست استفاده کردم و میل شماره 3.5 که اگر شما شل میبافید بهتر هستش که از میل شماره 3 یا حتی 2.5 استفاده بکنید. من این رو با میل شماره 3.5 بافتم. دوستان این قسمت هم مدل به این صورت هستش که این رو هم در ویدیو براتون توضیح دادم. کلا دامن از 2 تا تکه تشکیل شده، قسمت جلو و پشت، که این درس ها رو بعداً به هم دوختم و وصل کردم. اگر از این بافت خوشتون اومد دوستان، عضو کانال بشید و با لایک و کامنت و سابسکرایب از کانال من حمایت کنید. اگر آماده هستید بافت این دامن رو با هم شروع میکنیم. برای بافت این دامن از کلاف آلیزه بیبی بست استفاده کردم که 2 تا کلاف کافی هستش که البته برای سنی که دارم میبافم اضافه هم میادش و از میل شماره 3.5 استفاده کردم. دوستان ببینید این رو دارم برای بچه‌ای که 4 تا 5 ساله هستش میبافم که قد دامن رو خودتون میتونید کوتاه یا بلندش بکنید. بعد دور کمر رو اندازه بگیرید، یک نمونه کوچیک از این بافت کمر رو که بعداً براتون توضیح میدم رو ببافید و بعد اندازه گیری بکنید. دوستان الان این برای بچه‌ای که کمرش 52 53 هستش مناسب هستش. بعد ما این رو 2 تیکه میبافیم، یک تیکه جلو و یک تیکه هم پشت میبافیم که 2 تا تیکه دقیقاً شبیه به هم هستش و این قسمت ها دوخت داره. دوستان این قسمت و این قسمت رو باید بدوزیم که از بافت ساده تشکیل شده. فقط این قسمت یک مدل هستش که این رو براتون توضیح میدم و قسمت بالا هم ببینید دولایه هست. دوستان به این صورت هستش، دولایه هستش. برای این بافت من 86 تا دونه سر انداختم که برای این سن با این کلاف و این میل 86 تا دونه سر انداختم و باید به این صورت بافتمون رو شروع بکنیم. دونه اول رو نخم رو این بر بندازم. ببینید دوستان برای اینکه بافت دولایه داشته باشیم برای کمر، به این صورت وقتی که سر انداختید دونه اول رو در بیارید، بعد دونه دوم رو از رو نبافته وارد میل بکنید به این صورت و بعد دونه بعد رو از زیر ببافید. دوباره نخ رو بیارید سمت خودتون و دونه‌ای که میخواید از رو داشته باشید رو نبافته وارد میل بکنید به این شکل. پس دونه های زیر رو میبافیم، دونه های رو نمیبافیم تا انتها به این شکل هستش. کلا بافتی که برای دولایه میخوایم داشته باشیم به این صورت هستش. تکنیکش یک دونه از زیر میبافیم، یک دونه از رو نبافته، یک دونه زیر، یک دونه از رو نبافته، زیر نبافته، زیر نبافته. این رو تا آخر رجمم میبافم. الان به 2 تا دونه آخر رسیدیم. ببینید یک دونه زیر، یه دونه نبافتم، دونه الان اینجا باید این رو از زیر ببافم و دونه آخر نبافته هستش. بعد رج بعد هم دقیقاً به همین صورت هستش. ببینید الان این دونه ای بودش که نبافته بودم، اینجا این دونه بافته میشه، نخ رو میارم سمت خودم، دونه رو دوباره نمی بافم، این دونه رو نمی بافم، این دونه از زیر بافته میشه، این دونه رو نمی بافم. فقط دونه ای که از زیر هست میخواید ببافید باید پیچ دونه رو باز بکنید که
قشنگ منظم بیفته این گندمیتون. ببینید به این صورت میل رو بگیرید ببافید. این رو از زیر میبافم، به این شکل باید در بیاد. این رو نمیبافم. کل رج ها به این صورت بافته میشه. این رو از زیر میبافم، نخ رو میارم سمت خودم، نمیبافم. خب باید کل رج ها به این صورت ببافید. الان من این رو براتون اندازه میگیرم. این قسمت کمر رو ببینید 4 سانتی متر هستش. 4 سانتی 3.5 4 سانتی متر که ببافید کافی هستش. من این قسمت رو میبافم. بافت دولایه رو همونطوری که براتون توضیح دادم، ببینید من الان 10 رج بافتم که همون به همین اندازه‌ای که اینجا بهتون گفتم. حالا شما میتونید مثلا یکم بیشتر هم ببافید. ببینید من با 1 میل دیگه این رو به این صورت دونه هایی که زیر هست روی 1 میل قرار میدم. دونه های رو رو داخل 1 میل دیگه قرار میدم. میخوام وسطش رو بهتون نشون بدم که به چه صورت هستش. ببینید دونه های رو میندازم داخل این میل زیری و دونه های زیر رو اینجا، که اگر خواستید شما کشی چیزی داخلش رد بکنید بدونید که چطور باید این رو باز بکنید. ببینید دونه های زیر رو داخل میل بالایی قرار میدم و دونه های رو داخل میل پایینی. ببینید الان اینو من سفتش کنم. ببینید بافت ما به این شکل هستش، داخلش باز هستش و در واقع ساده بافی هست دوستان. به این صورت که اگر شما خواستید کشی چیزی رد بکنید داخلش، این قسمت رو به این صورت باز بکنید و اون رو رد بکنید و دوباره دونه هاتون رو سر جاش بندازید. به این صورت دوباره دونه های زیر رو بندازید، دونه های رو بندازید و بعد هم دونه آخر رو. بعد از این قسمت دیگه ساده بافی هستش. من الان قسمت ساده بافی رو براتون اندازه میگیرم. ببینید کلن از کشباف تا قسمتی که مدلمون شروع شده 18 سانتی متر هستش. این 18 سانتی متر رو باید ببافیم که از این قسمت به بعد ساده بافی هستش. یعنی باید 1 رج از زیر و 1 رج از رو ببافیم. الان من این قسمت رو دوستان دقت کنید. ببینید الان این قسمت به این شکل هستش ابتدای کارمون و این قسمت به این شکل هستش. هر کدوم که منظم تر بود اون رو برای قسمت نمای روی لباستون در نظر بگیرید. الان من همین قسمت منظم تر هستش. ببینم زیاد فرقی هم نداره، ولی من این قسمت رو نمای روی دامنم قرار میدم. به همین علت ببینید الان من 1 رج این دونه اول رو میبافم، 1 رج از رو میبافم تمام دونه ها رو. به این صورت تمام دونه ها رو از رو میبافم. رج بعد دونه ها رو میام از زیر میبافم. به همین صورت 1 رج از رو 1 رج از زیر بافتم رو ادامه میدم تا کلاً 18 سانتی متر بشه و بعد مدل رو براتون توضیح میدم. الان من این رج رو تمام دونه ها رو از رو میبافم. خب اون رج رو بافتم. این رج رو باید تمام دونه ها رو از زیر ببافیم. برای ساده بافی به این صورت هستش. 1 رج از زیر 1 رج از رو. اون رج رو از رو بافتیم، این رج رو از زیر میبافیم. دوستانی که در مثلا شل میبافن بهتر هستش که از میل شماره 3 استفاده بکنن که زیاد بافتشون گشاد در نیاد دوستان، ولی من سفت میبافم، از همین میل شماره 3.5 هم استفاده میکنم. خب بعد به همین صورت هست من این ساده بافی ها رو انجام میدم تا این قسمت و بعد مدل رو براتون توضیح میدم. قسمت ساده بافی رو به همون اندازه‌ای که براتون گفتم بافتم و الان رسیدیم به این قسمت که این مدل رو میخوام براتون توضیح بدم. ببینید دوستان این قسمت های وسط هر کدوم 4 تا دونه هستش که ثابت این 4 تا دونه بافته شده و قسمت هایی که به این صورت هستش این قسمت ها 1 رج در میون دونه اضافه شده. 1 2 3 4 5 6 تا از این سوراخ ها اینجا درست شده.
پس 4 تا دونه های وسط هستش. بعد این قسمت هم ببینید یک دونه از زیر هست، بعد یک دونه اضافه شده، دوباره یک دونه هم از زیر هست. طبق اینی که گفتم براتون الان بافت رو توضیح میدم. دونه اول رو من در میارم. این قسمت ابتدایی کار من 2 تا دونه از رو میبافم. 1 2. بعد یک دونه از زیر میبافم. اینجا یک دونه اضافه میکنم و یک دونه از زیر. همونطوری که براتون توضیح دادم گفتم یک دونه از زیر هستش، یک دونه هم دونه اضافه شده ژوته زدم و یک دونه از زیر. الان 4 تا دونه رو همون دونه هایی هستش که به صورت ثابت هست و از رو میبافم. 1 2 3 4 تا. و بعد دوباره یک دونه از زیر، یک ژوته، یک دونه از زیر، 4 تا از رو. 1 2 3 4. یک دونه از زیر، یک ژوته و یک دونه از زیر تا انتها به این شکل هستش این رج. 1 2 3 4 تا از رو، یک دونه از زیر، یک ژوته و یک دونه از زیر. 1 2 3 4 تا از رو، یک دونه از زیر، یک ژوته و دوباره یک دونه از زیر. 1 2 3 4 تا از رو، یک دونه از زیر، یک ژوته، یک دونه از زیر. به همین صورت این رج رو تا انتها می بافم. به قسمت انتهایی هم که رسیدیم دقیقاً ترتیب رو رعایت میکنیم. ببینید 1 2 3 4 تا از رو بافتم، یک دونه از زیر، یه ژوته زدم، یک دونه از زیر و این 2 تا دونه رو از رو می بافم و دونه آخر از زیر. رج بعد دونه ها رو باید به همون شکلی که میبینیم ببافیم، یعنی دونه های رو از رو ببافیم، دونه های زیر رو از زیر. الان اینجا 2 تا دونه از زیر هست، از زیر بافته میشه. اینجا یک دونه از رو، این دونه ای هم که ژوته زده بودیم جز دونه های رو هستش، از رو میبافیم. اینجا این دونه ها از زیر هست، 2 تا 3 تا 4 تا از زیر، 1 2 3 تا از رو، 1 2 3 4 تا از زیر هست، 3 تا از رو. پس تو این رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. 3 تا از رو، 1 2 3 4 تا از زیر، 3 تا از رو. تا انتها این بافت رو ادامه میدم این رج رو. دوباره وقتی که رسیدیم به رجی که میخوایم از زیر هستش دوباره باید دونه اضافه بکنیم دوستان. دونه اول رو در میارم. این 2 تا دونه اول که از رو هست از رو بافته میشه. دقیقاً باید مثل رج اول انجام بدیم. رج اول به این شکل بود که یک دونه از زیر میبافتیم، بعد یک ژوته میزدیم. ببینید الان چون یک دونه اضافه شده تو رجی که دونه ژوته زدیم، الان باید 1 2 تا از زیر ببافیم. دونه هایی که از رو هستش این 4 تا دونه ها ثابت هستش. ببینید 1 2 3 4 اینا تغییری نمیکنه. دوباره اینجا یک دونه از زیر میبافم، یک ژوته میزنم و 1 2 تا از زیر بافته میشه. خودش نشون میده که از زیر هستش و باید از زیر ببافیم. این 4 تا دونه که از رو هست بافته میشه. یک دونه از زیر، یک ژوته، دونه های زیر رو از زیر میبافیم. 4 تا دونه از رو. به این شکل در اومده. الان ببینید یک دونه از زیر رو من میبافم، یک ژوته میزنم اینجا. ببین دقیقاً این سوراخی که اینجا افتاده اینجا باید ژوته رو بزنید. این 2 تا دونه از زیر هست میبافم، بعد 4 تا دونه از رو.
تا انتها به این شکل هستش. یک دونه از زیر میبافم، یک ژوته، دو تا دونه ای که از زیر هست بافته میشه، 1 2 3 4 تا از رو، یه دونه از زیر میبافم، یک ژوته، دو تا دونه از زیر، تا انتها این رج به این شکل هست دوستان. کلا یک رج در میون باید به این صورت دونه اضافه بکنیم و هر رجی که میخوایم دونه اضافه بکنیم به این صورت هستش. فقط تفاوتش این هستش که تو هر رج یک دونه این قسمت اضافه میشه. رج پشت کار رو دقیقا مثل همون رج‌های رو که میبافتیم دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. اینجا الان دو تا دونه از زیر هست میبافم. بعد این دونه ها الان 1 2 این دونه ای هم که زیاد کرده بودیم 3 4 تا از رو هست توی این رج و 4 تا از زیر، 1 3 4 تا. دوباره این دونه ها رو از رو میبافم، دونه های زیر از زیر و دونه های رو از رو بافته میشه. این رج رو تا انتها به همین شکل میبافم. دیگه دوستان تکرار هستش از اینجا به بعد. دونه اول رو در میارم، دو تا دونه از رو هست میبافم. توی این قسمت دوباره باید اضافه بکنیم همونطور که براتون توضیح دادم. یک دونه از زیر میبافم، یک دونه ژوته میزنم. ببینید الان توی این قسمت 3 تا دونه از زیر داریم. به همین صورت اضافه کردنامون رو انجام میدیم. این 4 تا دونه هم که از رو هستش، یک دونه از زیر، یک ژوته، 3 تا از زیر. این قسمت ها رو همینطور دونه اضافه کردنمون رو انجام میدیم. رج پشت کار دونه ها رو به همون شکلی که هست میبافیم. رج های زیر از زیر بافته، دونه های زیر از زیر بافته میشه و دونه های رو از رو. این کار رو باید تکرار بکنیم تا اینکه ببینید الان این قسمتی که من بافتم 1 2 3 4 5 6 تا به این صورت به ما سوراخ ها تشکیل بشه و بعد از اون دیگه زیاد کردن نداریم. به همین صورت ساده بافی این کار رو انجام میدیم. فقط تا اینجا باید زیاد کردنمون رو انجام بدیم. من این قسمت ها رو میبافم. اضافه کردن ها رو من انجام دادم. ببینید الان اینجا 1 2 3 4 5 6 تا سوراخ تشکیل شده. این قسمت که 4 تا دونه هستش، دونه هایی که سمت زیر هست بافتم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دونه شده. از این قسمت به بعد دیگه نیازی نیستش که دونه اضافه بکنیم و دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم هر رج میبافیم. دونه های زیر رو از زیر میبافیم، دونه های رو رو از رو. الان اینجا دونه اول رو در آوردم، دو تا دونه اول که از رو هست بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دونه از زیر هستش، 4 تا از رو. تا انتها باید این رو به این صورت ببافیم و رج بعد هم دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دوستان ساده بافی هستش. ببینید این قسمت تا انتها به این شکل هستش. این 8 تا دونه بافته شده، دیگه دونه اضافه نکردیم. این قسمت هم که همون 4 تا دونه ها هست. من الان براتون سانت میگیرم. کل قد دامن رو از این قسمت 30 سانتی متر هستش دوستان. حالا اگر شما خواستید میتونید یه چند سانتی هم بلندتر ببافید. من این قسمت رو تا انتها میبافم. قسمت انتهایی هم کور کردنش رو براتون توضیح میدم. دوستان کور کردنش رو باید به این صورتی که براتون توضیح میدم کور بکنید. دونه اول رو در بیارید. دونه دوم ببینید از زیر هستش. این رو از زیر میبافم و بعد از زیر دونه قبل میکشم بیرون. دونه بعدم از زیر هست میبافمش و از زیر دونه قبل میکشم بیرون.
بعد این قسمت هایی که از رو هست رو باید از رو ببافید. از رو میبافم و از زیر دونه قبل میکشم بیرون تا انتها به همین صورت است. دونه های زیر رو از زیر ببافید، دونه های رو رو از رو ببافید و به این صورت انجام بدید. ببینید از روی یه دونه میبافم و از زیر دونه قبل میکشمش بیرون. دوباره از زیر که رسیدید دونه رو از زیر ببافید و همون کار رو تکرار بکنید. من این قسمت ها رو کور میکنم و بعد این قسمت های دامن رو به هم میدوزم. دیگه دامن ما به انتها میرسه دوستان بافت دامن ما به انتها رسید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و شما هم ببافید و لذت ببرید. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و من رو همراهی کنید با لایک و کامنت. از همه شما دوستان تشکر میکنم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.